خب اولین سوال What is your favorite color؟ رنگ مورد علاقه شما چی هست؟ Blue is favorite color because it reminds me of the ocean and the sky. Ocean یعنی اقیانوس، sky یعنی آسمان. Reminds me یعنی بیاد من میاره. میگه blue is a favorite color یعنی آبی رنگ مورد علاقه منه. چون این بیاد من میاره، اقیانوس ها و آسمان رو بیاد من میاره. سوال دوم Do you like to travel؟ جواب میگه یعنی Do you like to travel یعنی شما سفر رو دوست دارید؟ جواب که میگه Yes, I love بله دوست دارم traveling. Exploring new places and experiencing different cultures is very exciting for me. میگه من دوست دارم سفر کردن و exploring new places یعنی جستجو کردن های مکان های جدید. Experiencing different culture یعنی تجربه فرهنگ های مختلف is very exciting. Exciting یعنی مهیج است برای من. What do you like to do in your free time؟ میگه شما چیکار میکنید در free time یعنی تایم آزادتون؟ جواب I enjoy reading books in my free time. یه من لذت میبرم از خوندن کتاب ها در اوقات فراغتم. It's a great way to relax and learn new things. میگه این هست یک راه عالی به ریلکس کردن و یاد گرفتن چیزهای جدید. ریلکس یعنی ریلکس کردن. learn یعنی چیزی رو یاد گرفتن. What is your favorite hobby and why do you enjoy it؟ سرگرمی مورد علاقه شما چی هست و چرا لذت میبرید از این؟ جواب I enjoy play video games. من لذت میبرم از بازی‌های رایانه‌ای because they provide me with a fun and immersive experience. They provide me یعنی آنها ثابت شدن به من با یک سرگرمی and immersive experience و یک تجربه درگیر کننده. They allow me آنها به من اجازه میدن to unwind به آرام شدن and challenge myself یه چالنجی برای من in different virtual world یعنی در different virtual world یعنی دنیای مجازی مختلف. دوستان بعد از من بازم خودتون هم تکرار کنید که ملکه ذهنتون بشه. What is your favorite season and why do you like it؟ یعنی فصل مورد علاقه شما چی است و چرا شما دوست دارید رو؟ جواب میده Spring بهار is my favorite season. بهار فصل مورد علاقه من است. Because of به خاطر it's mild weather. Mild weather یعنی آب و هوای معتدل and the beauty of nature coming back to life after winter. The beauty of nature یعنی زیبایی های طبیعت coming back برمیگردن to life زندگی بعد از یک winter یعنی زمستان. What kind of music do you enjoy listening to and why؟ چه نوع موسیقی رو دوست دارید گوش بدید و چرا؟ I enjoy listening to rap and pop music. من دوست دارم رپ و پاپ میوزیک گوش بدم because they have catchy beats and meaningful lyrics that resonate with me. میگه چون they have catchy beats یعنی یک بیت های گیرایی داره و meaningful lyrics یعنی و یک ریتم های هدفمند that resonate with me که منو به تعیین انداز میکنه منو در واقع. What do you usually do on weekends؟ چیکار میکنی در آخر هفته؟ On weekends I often go out and explore new places, meet friends and engage in outdoor activity. در آخر هفته من معمولاً go out میرم یعنی میرم بیرون explore new places یعنی مکان‌های جدید رو جستجو میکنم meet friends ملاقات میکنم دوستانم رو engage in outdoor activity یعنی درگیر میشم در فضاهای بیرون
اکتیویتی یعنی فعالیت‌های بیرونی. خب سوال هشتمی What is your favorite outdoor activity to do on weekend؟ یعنی شما میگه فعالیت بیرونی مورد علاقتون چی هست برای انجام دادن در آخر هفته ها؟ ویکند یعنی آخر هفته. جواب My favorite outdoor activity on weekend is hiking. یعنی فعالیت outdoor اکتیویتیمون فعالیت بیرونی مورد علاقه من هست هایکینگ بازی کردن. It allows me یعنی به اجازه میده to connect with nature and enjoy breathtaking view. یعنی این اجازه میده به من که کانکت بشم به طبیعت و لذت برم breathtaking view و یک فضای مهیج while getting some exercise. while getting some exercise یعنی زمانی که بیرون داری یک اکسرسایز داری ورزشی رو انجام میدی. What activity do you find most relaxing after a long day؟ یعنی میگه چه اکتیویتی چه فعالیتی شما معمولا انجام میدید برای ریلکس کردن بعد از یک روز طولانی. خب جواب میگه after a long day بعد از یک روز طولانی I find relaxation in a reading book. من فهمیدم relaxation در reading book خوندن یک کتاب or listening to calming music یا گوش دادن به یک موسیقی آرام بخش. calming یعنی آرام بخش. It helps me unwind and clear my mind. این کمک میکنه به من به آرام شدن و پاک کردن ذهنم. unwind یعنی آرام کردن. mind یعنی ذهن. clear یعنی پاک کردن. What is your favorite movie؟ فیلم مورد علاقه شما چیه؟ And why do you like it؟ و چرا شما دوست دارید ایران؟ جواب While I don't watch movie frequently وقتی که من تماشا نمی کنم فیلم One of my favorite movie یکی از فیلم های مورد علاقه من هست The Shawshank Redemption. اسم فیلمه The Shawshank Redemption اسم این فیلمه. One of my favorite is The Shawshank Redemption because of its powerful storytelling. یک داستان قدرتمندش و inspiring them و الهام بخش اونا رو inspiring them of hope و الهام بخش میکند اونها رو از امید and resilience یعنی کشسانی و جهندگی و کشسانی ارتجاع. resilience پس میشه ارتجاع